بازگشتن اسکندر از جنگ زنگ با فیروزی. ساقی نامه. بیا ساقی از می مرا مست کن، چون می دردهی نقل بر دست کن. از آن می که دل را به دو خوش کنم، به دوزخترش تلق آتش کنم. برومند بادان همایون درخت، که در سایه او توان برد رخت. گه از میوه آرایش خان دهد، گه از سایه آسایش جان دهد. به میوه رسیده بهاری چنین، ز رونق میفتاد کاری چنین. چو شد بارور میوه دار جوان، به دست تبر دادنش چون توان. زمستان برون رفت و آمد بهار، برآورده سبزه سر از جویبار. دگر باره سرسبز شد خاک خشک، بنفشه برآمیخت عنبر به مشک. به عنبر خری نرگس خوابناک، چو کافور تر سر برون زد ز خاک. به عنبر خری نرگس خوابناک، چو کافور تر سر برون زد ز خاک. گشادم من از قفل گنجینه بند، به صحرا علم برکشیدم بلند. نهان پیکران هاتف سبز پوش، که خواند سراینده آن را سروش. به آواز پوشیدگان گفت خیز، گزارش کن از خاطر گنج ریز. که چون رومی از زنگیان کین کشید، سکندر کجا رخش در زین کشید. گزارنده اون هاتف سبز پوش که معادل جبرئیل امروزیه و ایرانی ها بهش گفتن سروش، از امشاس پندان. سروش احلف و آره آتوش. بگو علی، دوتا چی بودن؟ دوتایی که ایزد مهر. آره، دوتایی که از دو سو همیشه اردابی راف رو میبردن این برون بر. ببخشید، بگو. گزارنده داستان دری، چنین داد نظم گزارشگری. که چون فرخی شاه را گشت جفت، چو گلنار خندید و چون گل شکفت. در گنج بگشاد بر گنج خواه، توانگر شد از گنج و گوهر سپاه. براسود یک هفته بر جای جنگ، به یاقوت می رنگ داد آذرنگ. چو سقای باران و فراش باد، زدند آب و رفتند ره بامداد. شد از راه او گرد برخواسته، که بی گرد به راه آراسته. چو بی گرد شد راه را کرد راه، در آمد به زین شاه گیتی پناه. روا روزنان نای زرین زدند، سراپرده بر پشت پروین زدند. ز دریای افرنجه تا رود نیل، به جوش آمد از بانگ طبل رحیل. در آینده هر سو درای شتر، ز بانگ تهی مغز را کرد پر. دهان جلاجل به هر رای زر، ز شور جرس گوش ها کرده کر. به موکب روان لشکر از هر کنار، نه چندان که داند کسان را شمار. بگو امیر حسین. زبانگ توهی مغز را کرده پر یعنی چی؟ بانگ توهی یعنی چی؟ در آینده هر سو درای شتر، زبانگ توهی مغز را کرد پر. درای شتر از هر سو صدا می اومد، از صدای اون چیزی که توهیه، مثل جرس، مثل ناقوس که وسطش جوف داره خالیه. بانگ آن چیزی که داخلش توهیه، مغز همه رو پر کرد. اینجا توهی صفتی است که به جای اسم کار رفته. بسیاری. به موکب روان لشکر از هر کنار، نه چندان که داند کسان را شمار. جهاندار در موکب خاص خیش، خرامنده بر کبک رقاص خیش. چو لختی زمین زان طرف در نوشت،
ز پهلوی وادی در آمد به دشت، ز بس رایت انگیزی سرخ و زرد، مقرنس شده گنبد لاجورد. ز صحرا غنیمت برآورده کوه، ز گوهر کشیدن هیونان ستوه. ز بس گنج آگنده بر پشت پیل، به صد جای پل بسته بر رود نیل. بدین فرخی شاه فیروزمند، برافراخته سر به چرخ بلند، به مصر آمد و مصریان را نواخت، به آیین خود کار آن شهر ساخت. از آنجا روان شد به دریا کنار، پذیرفت یک چندی آنجا قرار. به هر منزلی کو علم برکشید، در آن منزل آمد امارت پدید. به گنج و به فرمان در آن ریگ بوم، امارت بسی کرد بر رسم روم. خیلی هم مهم نیست، ولی داشتم یه چیزی فکر میکردم علی که داشت اسکرول میکرد، دیدم استادم همینو گفته. البته بهتر بود نگم، ولی حالا استادم خودش گفته. شاید بانگ توهی به معنی بانگ بدون کلام باشه، چون بانگ زدن مثلا همیشه بانگی که میزنی یه چیزی هم میگیری، مثلا میگه هوی مثلا یا رو مثلا فلان، ولی این صدای چیز یه بانگیه که در واقع بانگ توهیه. همین. خب ادامه بده. ببرد تبل توهی رو زیاد داشتیم، من ذهنم بیشتر روی اون بود. آره تبل توهی داریم، درسته درسته. ولی میگم آره اون حرفم که زدی خیلی جالب بود. خب بر آبادی راه میبرد رنج، بران ریگ میریخت چون ریگ گنج. یعنی برای آیندگان بر آباد کردن راه تلاش زیادی میکرد و روی اون ریگ ها گنج میریخت، مثل ریگ که بتونه راه سازی بکنه. خیلی راه مهم بوده. نخستین امارت به دریا کنار، بنا کرد شهری چو خرم بهار. به آبادی و روشنی چون بهشت، همش جای بازار و هم جای کشت. به اسکندران شهر چون شد تمام، هم اسکندریش نهادند نام. چو پرداخت آن نغز بنیاد را، که مانند شد مصر و بغداد را. به یونان شدن گشت عزمش درست، که آنجا رود مرد کاید نخست. ز دریا گذر کرد و آمد به روم، جهان نرم در زیر مهرش چو موم. بدان موم چون رغبتش خواستی، بکردی از او هرچه میخواستی. بزرگان روم آفرین خان شدند، بران گوهری گوهرفشان شدند. همه شهر یونان بیاراستند، که دیدند از او آنچه میخواستند. من هر بار کلمه یونان یا به یونان فکر میکنم، همش یاد این میفتم که پسر مولوی غزل گفته مقفا و موزون به زبان یونانی. چقدر جالب. آره یعنی با وزن فارسی خودمون عروضی. چقدر هیجان‌انگیز. آره همه شهر یونان بیاراستند، که دیدند از او آنچه میخواستند. نشاندند مطرب، فشاندند مال، که آمد چنان بازی در خیال. مخالف شکن شاه پیروز بخت، به فیروز فالی برآمد به تخت. ببخشید، مادر شاه اسماعیل صفوی هم یونانی بوده. کسایی که نمیدونن. آره ز فیروزی دولت کامگار، نشاط نو انگیخت در روزگار. بسی ارمغانی ز تاراج زنگ، به هر سو فرستاد بی وزن و سنگ. ز گنجی که او را فرستاد دهر، به هر گنج دانی فرستاد بهر. چو نوبت به سربخش دارا رسید، شتربار زر تا بخارا رسید. گزین کرد مردی به فرهنگ و رای، که آیین آن خدمت آرد به جای. گزید از غنیمت طرایف بسی، که از آنسان نبیند طرایف کسی. گران مایه هایی که باشد قریب، ز مرکوب و گوهر، ز دیبا و تیب. برون از طبق های پر زر خشک، به صندوق انبر، به خروار مشک. برون از یعنی به جز اونها.
یکی خرمن از سیم بگداخته، یکی خانه کافور ناساخته، ز عود گره بارها بسته تنگ، که هر بار از او بود صد من به سنگ. مرصع بسی تیغ گوهرنگار، نمدهای زرافه آبدار، کنیزان چابک، غلامان چست، به هنگام خدمتگری تندرست. همان تختهای مکلل ز آج، به گوهر برآموده با طوق و تاج. اسیران زنجیر بر پا و دست، به بالا و پهنا چو پیلان مست. ز گوش بریده شتر بارها، برای چی بوده گوش بریده؟ بشه دردی میخوره. ز گوش یا ز گوش بریده؟ نه هم درست بودی؟ نه، خب داره چیز میفرسته، الان غنیمت میفرسته برای داریوش. خب شما چند شتر بار گوش بریده به چه کارش میاد؟ واسه ترسوندنش الاغا بود، گوش و سر پرکاه و کنم. آخه اگه باز ترسون درمون، پس اون چیزا چیه؟ نبا داره چیز میفرسته، چیز سوقاتی جنگ، باج میفرسته، باج میفرسته. شاید هم کسایی رو که چیز بوده داره مجازات کرده، دشمنان. آقا یه دو تا نکته، یه سوال و یه نکته خنک. نکته خنک هم که از خودمه اینه که ببین الان وزن شاهنامه است، ولی سبک کاملا سبک نظامیه، قبول دارید؟ یعنی که فردوسی هیچ وقت نمیاد مثلا 50 بیت بذاره خنزر پنزلا رو توصیف کنه. اصلا کل اینا رو مثلا توی یه کلمه میذاره، توی یه بیت. یکی از این، البته اینا هم خیلی قشنگه. و سوالم هم این بود که زعود گره بارها بسته تنگ یعنی چی؟ اون لحظه منم مکس کردم، چون میگن شاید اشتباه خونده باشم، مثلا گروهی چیزی باشه صفت عود، نمیدونم استاد چی گفته شماره 4؟ نوع عود باشه، بلتونم چی گفته. عود گره، گره درخت عود است و چون دیر میسوزد و دود زیاد خوشبو میدهد، گران قیمت تر است از عود ناگره. انشالله که راست گفته، احتمالا درسته، چون گره داره درخت. آره. آها، گره درخت عود است، یعنی گره رو میگن دیگه، رو شاخه که گره درخت میگن دیگه. آقا اگه بگی گره درخت عود است که معنی نمیده که عودی که از درخت گرفته، مثلا اونجوری. اگه گره درخت عود باشه، عودی که مال قسمت گره درخته. آخه عود اگه درخت عود گرهه دیگه، عود ناگره که نداریم که. اوکی، همون عود گره گره که گفتی همونه. سامان بگو. ببخشید من نگاه کردم، چک کردم، مادر شاه اسماعیل چیز بوده، دختر اوزون حسن بوده، احتمالا مادر اون رو حتی نظر داشته، یعنی مادر بزرگش، شاید مادر بزرگش. آره، ز گوش بریده شتربارها، ز سرهای پرکاه خروارها، ز پیلان پیکار ده زند پیل، گه رزم جوشنده چون رود نیل. بدین سان گران مایه های سره، فرستاد با قاصدی یک سره. چو آمد فرستاده راه سنج، به دارا سپردان گران مایه گنج. شکوهی دارا ز نزلی چنان، حسد را برو تیزتر شد اران. پذیرفت گنجینه بی قیاس، پذیرفته را نامد از وی سپاس. نه بر جای خود پاسخی ساز کرد، در کین پوشیده را باز کرد. فرستاده آن پاسخ سرسری، نپوشید بر رای اسکندری. سکندر شد آزرده از کار او، نهانی همی داشت آزار او. ز پیروزی دولت و جاه خیش، نبودش سر کین بدخواه خیش. ز هر سو خبر ترک تازی نمود، که رومی به زنگی چه بازی نمود. ز هر کشوری قاصدان تاختند، بدین چیرگی تهنیت ساختند. در طعنه بر رومیان بسته شد، همان رومی از بددلی رسته شد. زمانه چو عاجز نوازی کند، به تندژدها مور بازی کند. در این آسیا دانه بینی بسی،
به نوبت دراز افکند هر کسی. سگالش نمودن اسکندر بر جنگ دارا. بیا ساقیان می که فرخ پی است به من ده، که داروی مردم می است. می کوست حلوای هر غمکشی، ندیده به جز آفتاب آتشی. جهان بینم از میل جوینده پر، یکی سوی دریا یکی سوی دور. نبینم کسی را در این روزگار، که میلش بود سوی آموزگار. چون من بلبلی را بود ناگزیر، که از این گوشگیران شوم گوشگیر. به مشغولی نغمه این سرود، شوم فارغ از شغل دریا و رود. چو بیرون جهم گهگه از کنج باغ، ترنجی به دستم چو روشن چراغ. نبینم کس از هوشیاران مست، که دادن توان آن ترنجش به دست. دگر باره از دست این دوستان، گریز آورم سوی آن بوستان. تماشای این باغ دلکش کنم، بدو خاطر خیش را خوش کنم. کلن داره میگه که کسی رو در حد خودم نمیبینم. شعرم میگم کسی رو نمیبینم که درک کنه ارزش کارم. گزارشگر کارگاه سخن، چنین گوید از موبدان کهن. که چون شاه روم از شبیخون زنگ، برا سود آمد مرادش به چنگ. پذیره شد آسایش و خواب را، روان کرد بر کف می ناب را. به نوروز بنشست و می نوش کرد، سرود سرایندگان گوش کرد. نبودی ز شه دور تا وقت خواب، مغنی و ساقی و رود و شراب. حسابی به جز کامرانی نداشت، از آن به کسی زندگانی نداشت. نشسته جهاندار گیتی فروز، به فیروزی آورده شب را به روز. به پیرامونش فیلسوفان دهر، جهان را به داد و دهش داد بهر. ارسطو به ساغر، فلاطون به جام، می خام ریزنده بر خون خام. مغنی سراینده بر بانگ رود، به نوروزی شه نوآیین سرود. که دولت پناها جوان بخت باش، همه ساله با افسر و تخت باش. گرو کن به عمر ابد جام را، گروگیر کن باده خام را. بساط می ارغوانی بنه، طرب ساز و داد جوانی بده. چو داری جوانی و اقبال هست، به رود و به می شاد باید نشست. چو ترتیب شمشیر کردی تمام، برآرای مجلس به ترتیب جام. جهانگیر در سایه تاج و تخت، نگیرد جهان با تو این کار سخت. جهانگیر در سایه تاج و تخت، نگیرد جهان با تو این کار سخت. سیاهی گرفتی سپیدی بگیر، چنین ابلقی باشدت ناگزیر. علم بر فلک زن که عالم تو راست، به دولت درآویز کان هم تو راست. شه از نصرت مصر و تاراج زنگ، به چهره درآورده بود آب و رنگ. زبون کردن دشمن آسان گرفت، حساب خراج از خراسان گرفت. به همسنگی خیش در روم و شام، نیامد کسش در ترازو تمام. به دارا نداد آنچه داد از نخست، همان داده را نیز از او باز جست. از آنجا که روز جوانیش بود، تمنای کشور ستانیش بود. کمربند ایرانیان سست کرد، به ایران گرفتن کمر چست کرد. درختی که او سر برآورد بلند، به دیگر درختان رساند گزند. به نخجیر شد شاه یک روز کش، همو خوشمنش بود و هم روز خوش. شکارافگنان دشت ها در نوشت، همی کرد نخجیر در کوه و دشت. فلکوار می شد سری پرشکوه، گهی سوی صحرا گهی سوی کوه. گذشت از قضا بر یکی کوه سار، که بود از بسی گونه در وی شکار. دو کبک دری دید بر خار سنگ، به آیین کبکان جنگی به جنگ. گهان مغز این را به منقار خست،
گهین بال آن را به ناخن شکست. در آن معرکه راند شه بارگی، همی بود بر هر دو نظارگی. ز سختی که کپکان در آویختند، ز نظاره شاه نگریختند. شگفتی فرو ماند شه زان شمار، که در مغز مرغان چه بود آن خمار. یکی را نشان کرد بر نام خیش، بر او بست فال سرانجام خیش. دگر مرغ را نام دارا نهاد، بر آن فال چشم آشکارا نهاد. دو مرغ دلاور در آن داوری، زمانی نمودند جنگاوری. داوری یادمونه دیگه، معنی اولیش جنگه. همان مرغ شد عاقبت کامگار، که بر نام خود فال زد شهریار. چو پیروز دیدان چنان حال را، دلیل ظفر یافت آن فال را. خرامند کبک ظفر یافته، پرید از بر کبک برتافته. سوی پشته کوه پرواز کرد، عقابی در آمد سرش باز کرد. چو بشکست کبک دری را عقاب، ملک کبک بشکست و آمد به تاب. ز پرواز پیروزی خیشتن، نبودش همانا غم جان و تن. بدانست که اقبال یاری دهد، به دارادرش کامگاری دهد. ولیکن در آن دولت کامگار، نباشد بسی عمر او پایدار. بگم این حسین اونجا گفت کپک بشکست چی شد؟ کپک شکار کرد. شکریدن، شکار کردن. دوستان من فکر میکنم خواستم مطمئن شم. شنیدم که بودن در آن خار کوه، مقرنس یکی تاق گردون شکوه. که پرسندگان زو به آواز خیش، خبر باز جستندی از راز خیش. صدایی شنیدند از کوه سخت، برانسان که بودی نمودار بخت. بفرمود شه تا یکی هوشمند، خبر باز پرسد ز کوه بلند. که چون در جهان ریزش خون بود، سرانجام اقبال او چون بود. بپرسید پرسنده نغز فال، که چون می نماید سرانجام حال. سکندر شود بر جهان چیره دست، به دارای دارا در آرد شکست. یه خورده هنوز شک داره به وجود اون قضیه کبکا، دلش هنوز قرص نیست. صدایی برآورد کوه از نهفت، همان را که او گفته بود باز گفت. از آن فال فرخ دل خسروی، چو کوه قوی یافت پشت قوی. به خرم دلی زان طرف بازگشت، سوی بزمگاه آمد از کوه و دشت. به تدبیر بنشست با انجمن، چو سرو سهی در میان چمن. سخن راند زندازه کار خیش، ز پیروزی صلح و پیکار خیش. که چون من به نیروی گیتی پناه، به گردون گردان رساندم کلاه. گزیت رباخارگان چون دهم، به خود بر چون این خاری چون نهم. به دارا چرا داد باید خراج، که از او کم ندارم نه گوهر نه تاج. گرو تاج دارد مرا تیغ هست، چو تیغم بود تاجم آید به دست. گرو لشکر آرد به پیکار من، نگهدار من بس نگهدار من. مرا نصرت ایزدی حاصل است، که رایم قوی لشکرم یک دل است. سپه را که فیروزمندی رسد، ز یاران یک دل بلندی رسد. دو درزی ز دل بشکند کوه را، پراگندگی آوردن بوه را. دو درزی من یعنی چی؟ آه یعنی شکاف. آها اوکی اوکی نفهمیدم. دو درزی حالا نایده بودم ولی خیلی جذابه. فکرم میگه دو سو خیاط، دو سو درزی مثلا. دو درزی ز دل بشکند کوه را، پراگندگی آوردن بوه را. امیدم چنان شد به نیروی بخت، که بستانم از دشمنان تاج و تخت. چه باید رسد گاه دارا شدن، به جزیت دهی آشکارا شدن. شما زیرکان از سر یاوری، چه گویید چون باشد این داوری؟ چه حجت بود پیش دارا مرا، نهانی کنید آشکارا مرا. شناسندگان سرانجام کار، دعا تازه کردند بر شهریار. که تا چرخ گردنده و اختر است، و از این هر دو آمیزش گوهر است. چراغ جهان گوهر شاه باد، رخ شاه
روشنتر از ماه با تویی آن که نیروی بینش به توست، برومندی آفرینش به توست، و هر جا که باشی خداوند باش، ز تخمی که کاری برومند باش، چو پرسیدی از ما به فرخنده رای، بگوییم چون بخت شد رهنمایی، چنان است رخصت به رای ثواب، که شه بر مخالف نیارد شتاب. تو بنشین گرو با تو جنگ آورد، برو برو تیغ تو کار تنگ آورد. تو بنشین گرو با تو جنگ آورد، برو تیغ تو کار تنگ آورد، ز دست تو یک تیغ برداشتن، ز دشمن سر و تیغ بگذاشتن. گوزنی که با شیر بازی کند، زمین جای قربان نمازی کند. روزی که گفت یعنی گوزنی که با شیر مشغول بازی بشه، جایگاه قربانی شدن خود را به دست و پای خود از خس و خار و سنگ پاک می کند. نمازی کردن یعنی پاک کردن زمین جای قربان، جایگاه قربانی از زمین. زدارا نیاید به جز نای و نوش، گراید به تو خونش آید به جوش. تو زو بیش در لشکر آراستن، خراج از زبونان توان خواستن. شبیخون تو تا بیابان زنگ، تماشای او تا شبستان تنگ. تو دین پروری، خصم کین پرور است، فرشته دگر اهرمن دیگر است. تو شمشیرگیری و او جامگیر، تو بر سر نشینی و او بر سریر. بگم این روشه؟ ببخشید چون خیلی زیبا بود همون بیت علی، برو صفحه قبل، همون زمین جای قربان نمازی کند، گوزنی که با شیر بازی کند، زمین جای قربان نمازی کند، خیلی زیباست. تصویر گوزن رو داره که اینجوری داره پاپا میزنه، بعد قربان و نماز هم یه بازی قشنگی با هم دارن دیگه. یا یعنی چون هم یه تصویر آینی توی ذهن میده، همین که این شعائر مثلا عید قربان و نماز و اینا هم آورده کنار هم، کلا خیلی بهت درخشانه. گوزن با شیر بازی کند، زمین جای قربان نمازی کند. شاهکار واقعا مثلا. تو با دادی او هست بیدادگر، تو میزان زور او ترازوی زر. تو بیداری او بیخودی میکند، بیخودی میکند. تو نیکی کنی او بدی میکند. بدان بود که از جمله شهر و سپاه، ز نیکان ندارد کسی نیک خواه. ببینی که روزی هم آزار او، کسادی در آرد به بازار او. نوازشگری های بدرام تو، برآرد به هفتم فلک نام تو. ز حق دشمنی چند باطل ستیز مکن، چون کند باطل از حق گریز. کمربند بیداری بخت گیر، کلهداری کن سر تخت گیر. نباید که بندد تو را این خیال، که دولت به ملک است و نصرت به مال. سری کردن مردم از مردمی است، وگرنه همه آدمی آدمی است. همه مردمی سرفرازی کند، سران شد که مردم نوازی کند. دد و دام را شیر از آن است شاه، که مهمان نواز است در صیدگاه. جهان خوش بدان نیست کاری به دست، به زنجیر و قفلش کنی پای بست. ز ایش خوش آنگه نشانی دهی، که زینش ستانی به آنش دهی. جوانمرد پیوسته با کس بود، کسان را نباشد که ناکس بود. بدان کس که او را خمیریست خام، همه کس دهد نان پخته به وام. مروت تو داری و مردی تو راست، بدندیش را گنج با اژدها هاست. گرو تندر آمد تو هستی درخش، گرو گنج دان شد توی گنج بخش. پدر گرچه با قوت شیر بود، به کین خواستن نرم شمشیر بود. تو آن شیرگیری که در وقت جنگ، ز شمشیر تو خون شود خار سنگ. چه گویی سیاهان زنگی سرشت، که بودند چون دیو دشخیم زشت. چو با تیغ تو سرکشی ساختند، به جز سر چه در پایت انداختند. چو زان سیل ها برنگشتی چو کوه، از این قطره ها هم نداری شکوه.
نهنگی که او پیل را پی کند از آهو بره عاجزی کی کند؟ هزبر ژیان کی شود صید گور؟ سیه مار کی روی تابد زمور؟ عقابی که نخجیر سازی کند به فروجگان دست بازی کند؟ دگر کختران نیک دگر کختران نیک خواه تو اند، همان خاکیان خاک راه تو اند. نمودار گیتی گشایی تو راست، خلل خصم را مومیایی تو راست. به چندین نشانهای فیروزمند، بدندیش را چون نیاید گزند. به فالی که زختر توان برشمرد، تو داری در این داوری دست برد. همان در حروف خط هندسی تو غالب تری گر سخن بررسی. پلنگر که لشکر کش زنگ بود، به وقتی که با قوت چنگ بود، به مغلوب و غالب چو بشتافتیم، در آن فتح غالب تو را یافتیم. همه نشانه ها میگه که تو برنده میشی. چو پیروز بودان نمونش به فال، در این هم توان بود پیروز حال. شه از نصرت رهنمایان خیش، حساب جهانگیری آورد پیش. به هر جا که شمشیر و ساغر گرفت، به نیک اختری فال اختر گرفت. به فرخندگی فال زن ماه و سال، که فرخ بود فال فرخ به فال. مزن فال بد کاورد حال بد، مبادا کسی کوزند فال بد. عالی بود، دست درد نکنه. قطع نکنیدی من یکی تو دارم. یکی اون فروجگری صفحه قبل چی بود؟ تو سرچ کنیم، منم از قبل نخوندم، ببخشید. به فروجگان دست بازی کنن؟ آره، به فروجگان دست بازی. میگه فروجه جوجه مرغه. آها، یعنی عقاب نخشیر، عقاب نخشیر سازی، عقاب نخشیر سازیشون تو با جوجه های مثل شما نگه دست. اوکی، بسیار عالی. و صفحه بعدم یه سوالی داشتم. حالا تا تو سوالت یادت بیاد، آقا هر وقت این حساب غالب مغلوب میکنه، آقا فاتحه‌ای باید بخونیم واسه ابن راوی. واقعا نه، من به همون داشتم بگم. حروف خط هندسی یعنی همون جدولای غالب مغلوب. ببین علی، قطع نکن، من یک دقیقه اون مطلبی رو که گفتم و سامان تصحیح کرد و چون بازه آیندگان میمونه چیز کنم. ببین، اسماعیل صفوی فرزند شیخ حیدر است، منبع ویکی‌پدیا، و مادرش مارتا یا عالمشاه بیگم، که این مارتا خانوم دختر سلطان اوزون حسن آقایونلو و تئودورا یا دسپینا خاتون دختر شاه ترابوزان بود. این دسپینا خاتون در واقع خودش پرنسس شاه ترابوزان بود که در حاشیه یک بندری در حاشیه دریای سیاه و اینا ارتدوکس یونانی زبان بودن. یعنی مادر بزرگ مادریش، مادر بزرگ مادریش، آره مادر بزرگ مادرش هم، آره دیگه، مادر بزرگ مادریش. چی گفت سامان؟ گفتم هلنی بودن کاملا. آره، فرهنگ خیلی هلنی بوده. آره، ترابوزان. بعد ابن بزاز اردبیلی هم در صفت و صفا جد علای دودمان صفویه را از سمت پدری به کردها در واقع رسونده، ولی بعداً در نسخه‌های بعدی اون رو تغییر داده و به امامان شیعه منصوب می‌کنه. حالا خود یه ذره این قصه که تالا دختر اوزون حسن مادرش رو، نه یه ذره شباهت‌ها رو می‌بینید با قصه کوروش و بقیه شاهایی که یه هویت حکومتی گذاشتن، ممکنه خب قصه باشه دیگه. بعید میدونم قصه باشه، چون قرن 16 هم همه چی ثبت شده دیگه. نه اصلا از تو آرشیو اومریا باید بری نگاه کنیم. نه اصلا دسپینا خاتون الان من نگاه میکنم همه چیزش مشخصه، اصلا تابلو نقاشیش هست. ببین 1438 دیگه چیزی نیست که تو خالی بندی کنی. نه اونو نمیگم، در واقع اینکه دختر اوزون حسن دقیقاً مادرش باشه، چون اوزون حسن هم پادشاه خیلی مهم و بزرگیه دیگه، خیلی دیگه. چون بعدش اسماعیل ما خیلی جدیش نمیگیریم، ولی خیلی مهمه اوزون حسن. دقیقاً خیلی شبیه این داستانه، همه جا هست دیگه. یه جد مادری که مثلا یه بزرگی که باعث میشه یه جوان جدیدی، یه سلسله جدیدی رو بذاره.
آره نه ولی خب در این مورد خاص اوزون حسن به خاطر همون چیزای پلیتیک این ازدواج آره دیگه خیلی چیز شناخته شده ایه. آره حالا حرفی که میزنی هم شاید هم یعنی میدونیم این قضیه و علت و معلوله، شاید هم واقعا چون شاه اسماعیل آره اوت اف دی باکس فکر میکرده به خاطر همین تربیت عجیب غریبش موفق شده. آره خلاصه جالبه بدونیم کسی که مذهب ایران رو از مذهب غالب ایران رو از شافعی به شیعی تغییر میده، مادر بزرگ مادریش رسما پرنسس یونانی بوده. حالا اینم داشته باشید دیگه جالبه. خود شیخ صفی الدین هم که سنی بود. خود شیخ صفی الدین هم که سنی بود. مادرش هم سنی بوده. خلاصه خلاصه بد آوردیم آقا بد. هر جور حساب کنی از همون کپکه که فال بد زد واسه اسکندر که فال خوب زد بد آوردیم تو هنوز ادامه داره. هر جور این سقاف رو پرت میکنیم بالا بد آوردیم. نه اون خسرو پرویز که به جای اینکه تن به کار بده افتاد دنبال خانم بازی. از خسرو پرویز به این و همش داریم بد میبینیم. خدایی اصلا این حرفی که زدم طعنه و شوخی نبودم.